وقت بخیر به هنرجوی عزیز. امروز قراره با هم آموزش بافت این کلاه مینیمال بسیار زیبا رو داشته باشیم. فقط اگر همینطوری وارد پیجم شدی حتما کلید سابسکرایب رو فعال کن و عضو کانالم شو تا دسترسی به همه آموزش ها رو داشته باشی. بریم با هم آموزشش رو ببینیم. برای بافت این کلاه در ابتدا باید اندازه دور سر اون شخص رو داشته باشید. برای من 55 سانته تقسیم بر 3/14 میکنید یا همون عدد پی. عددی که به دست میاد الان تقریبا برای من در اومده 17/15 که این 15 به 17 نزدیک به اول نزدیکتره تا به انتها، پس من همین 17 سانت در نظر میگیرم. برای بافتش من از قلاب شماره 3 دارم استفاده میکنم. نخم هم نخ آلیزه دیوا هستش. در ابتدای کار میام یک حلقه جادویی میزنم و داخل این حلقه جادویی من باید 12 تا پایه بلند داشته باشم. 3 تا زنجیر معادل 1 پایه بلند و 11 تای دیگه باید ببافم. 2 3 4 5 تا 12 تا. به انتهای کار رسیدم. میام نخم رو به این شکل میکشم تا بسته بشه. حالا میام به سومین زنجیره بس میزنم. همینجا دوباره میام 3 زنجیره میزنم. میخوام داخل هر پایه من 2 تا ببافم، یعنی افزایش، یعنی 12 تای من تبدیل بشه به 24 تا. این میشه پایه اول، اینجا میشه پایه دوم 2 تا افزایش، بعدی دوباره 2 تا، یعنی داخل هر پایه ما 2 تا میبافیم به این شکل. به این حالت تا انتها میبافم. به انتهای رج رسیدم. 24 تا رو بافتم. میام به سومین زنجیره بستم رو میزنم. این رج هم دوباره میخوایم افزایش داشته باشیم، یعنی تعداد پایه های ما 2 برابر بشه. میام دوباره 1 2 3 داخل هر پایه 2 تا میبافم. دوباره میرم داخل پایه گندمی افزایش 2 تا میبافم. دوباره افزایش 2 تا میبافم. دوباره افزایش 2 تا میبافم. افزایش 2 تا پایه. به این شکل تا انتها بافته میشه. خب من به انتهای بافت رسیدم. میام به 1 2 سومین زنجیره بستم رو میزنم. حالا در این رنج ما باید 3 تا زنجیره بزنیم معادل 1 پایه بلند و 1 زنجیره برای فاصله. میام داخل پایه بعدی 1 پایه بلند، دوباره یه تک زنجیره میزنم، هیچ فاصله ای نمیدم، میرم پایه بعدی 1 پایه بلند، دوباره یه تک زنجیره میزنم، میرم پایه بعدی و 1 پایه بلند، دوباره یه تک زنجیره، میرم پایه بعدی و 1 پایه بلند، یه تک زنجیره، پایه بعدی و دوباره یه تک زنجیره. به این ترتیب تا انتها میبافم. به انتهای رج رسیدم. میام یه تک زنجیره میزنم و میام به سومین زنجیره بس میزنم. دوباره میرم 1 2 3 معادل 1 پایه بلند، یه تک زنجیره، فاصله، میرم داخل پایه بلند بعدی، دوباره یه تک زنجیره، پایه بلند بعدی، یه تک زنجیره، پایه بلند بعدی، یه تک زنجیره، پایه بلند بعدی. ببینید این رو تا هر
قطری که میخواید قطر دایرتون باشه سانت اون سر اون شخص باشه، این رو ادامه میدید. یعنی یه پای بلند یه تک زنجیره میبافم، وصل میکنم دوباره تا من اون 17 سانتم رو به دست بیارم. حالا من بهتون نشون میدم که با این کاموا من چند رج به همین شکل بافتم. پس به این حالت شما میتونید گردی کارتون، قطر کارتون رو افزایش بدید. خب ببینید من هنوز این کلاه رو نه بخور دادم نه چیزی. اگر به این شکل بگیرم و یه مقدار هم بکشم 17 سانت رو به هم میده. پس برای من این مقدار کافیه. مال شما ممکنه نختون ضخیم‌تر باشه یا همین اندازه باشه، باز بستگی به دست داره. ولی من اینجا الان 1 2 3 4 5 6 رج به این شکل بافتم. حالا میخوایم بافتمون رو مثلث اون قسمت رو شروع کنیم به بافتن. میام 1 2 3 4 5 تا زنجیره میزنم. اولین زنجیره رو رها میکنم، میام داخل زنجیره بعدی و یک پایه کوتاه. بعدی میام رو زنجیره بعدی یک پایه متوسط. بعدی یک پایه بلند و بعدی دو دورنخ پایه دوبل. به این شکل میام 1 2 3 تا فضا جا میذارم، میام روی این پایه و بستم رو میزنم به این شکل. دوباره 1 2 3 4 5 تا زنجیره. میام رو زنجیره دوم یک پایه کوتاه، زنجیره بعد پایه متوسط یا ساده، بعدی پایه بلند، بعدی دو دورنخ روی قلاب، میام به این شکل میگیرم و پایه دوبلم رو میبافم. دوباره 1 2 3 تا فضا میام روی این پایه و یک بس میزنم به این شکل. دوباره 1 2 3 4 5 زنجیره، میام رو زنجیره دوم یک پایه کوتاه، زنجیره سوم پایه متوسط، زنجیره چهارم پایه بلند، دو دورنخ پایه پنجم پایه دوبل. دوباره 1 2 3 میام اینجا و یک پایه کوتاه. دوباره 1 2 3 4 5 این بار هم میبافم، یه تک زنجیره رها، میام رو زنجیره بعدی یک پایه کوتاه، بعدی یک پایه متوسط، بعدی یک پایه بلند و بعدی یک پایه دوبل. یک دو سه میام این قسمت بس میزنم به این شکل تا انتهای رنج میبافم. خب ببینید من کارم رو انجام دادم به این شکل. بافتای مثلثیم انجام شد. شما حتی میتونید اگر تعداد مثلث بیشتر و خواستید بیشتر این کلاهتون اندازش بیشتر بشه، میتونید به جای 3 تا 2 تا مثلا در نظر بگیرید. یعنی 1 2 روی این فضا یا یه دونه در نظر بگیرید. این دیگه کاملا بستگی به خودتون داره. حالا میام ببینید چون کار رو درست انجام دادم 1 2 3 میام حالا از این قسمت یکی شدن میگیرم و بس میزنم. حالا باید این قسمت رو طی کنم تا برسم به این زنجیره‌ای که رها کردیم از این 5 تا. پس میام اولی،
دومی، سومی و بعد میام روی این قسمت، روی این تک زنجیره. به این شکل میگیرم. حالا دوباره 1 2 3 4 5. اولی رها میام پایه کوتاه، بعدی پایه ساده یا متوسط، بعدی پایه بلند، بعدی دو دورنخ روی قلاب و پایه دوبل. دوباره میام اینجا، میام روی این قسمت تک زنجیره، به این شکل میگیرم و یک بست میزنم. ببینید کار رو. دوباره میام کار رو از اینجا شروع میکنم. 1 2 3 4 5. یه دونه رها، میام پایه کوتاه، دوباره پایه متوسط، پایه بلند و پایه دوبل. دوباره میام اینجا روی این تک زنجیره‌ای که رها کرده بودم، به این شکل میگیرم و یک بست میزنم. ببینید کار رو. دوباره 1 2 3 4 5. یه زنجیر رها، پای کوتاه، پای متوسط، پایه بلند و دو دورنخ پایه دوبل. میام دوباره به این قسمت تک زنجیره، به این شکل میگیرم و یک بست میزنم. به این حالت تا انتهای رنج میبافم و همین رو تا حالا هر سانتی که هست، یعنی دوباره اینجا برمیگردم، میام به این قسمت بست میزنم، دوباره میام اینجا بست میزنم، میام به این تک زنجیره، دوباره 5 تا زنجیره، دوباره همین مثلث و میام دوباره به این تک زنجیره و به همین ترتیب حالا میبافم. چند رنج بهتون نشون میدم و بعد ادامه کار. خب ببینید دوستان، من از این مثلث 1 2 3 4 5 تا بافتم. شما اگر احساس کردید که یه وقت ممکنه که رجتون رو گم بکنید، حتما یه مارکر بذارید که دارید دور میزنید متوجه بشید. البته از اینجا هم که حالت بست میزنید هم مشخصه. حالا باز یه چیز دیگه بهتون بگم، من اون کلاهو بافتم. این قسمت که این فضا بود، ما توی فضای 3 زنجیره اومدیم این مثلث رو بست زدیم. اون کلاه کوچیک در اومد. من اومدم بهتون گفتم که بذارید سر رجل باز بهتون نشون بدم. این دیگه قانونی نداره، بستگی به خودتون داره. ببینید الان اینجا که این پایه هست، 1 2 اومدم مثلث بعدی 1 2، دوباره به این شکل این گشادی کار رو به هم داد. پس این کاملا دست خودتونه. با اون نخ و کانوایی که میبافید 3 تا فضا براش در نظر بگیرید یا 2 تا یا حتی یه دونه. باز این کامل سلیقه‌ای و بستگی به سر اون شخص و سفتی دستتون یا شلی دستتون داره. خب من الان بذارید با متر بهتون نشون بدم. من اگر از اینجا بخوام بگیرم، یه مقدار هم چون میبینید یه حالت انعطاف داره و دوست دارم که این خالی‌ها، این فضاها مشخص باشه. برای من 16 سانت، حتی میتونم باز بکشم یه مقداری، 17 سانت هم به هم میده. اینجا دیگه برای من کافیه. باز ارتفاع کار بستگی به اون سر شخص داره. برای من بسته. میام حالا اینجا شروع میکنم به بست دادن تا برسم به همون قسمت بالای زنجیره. میبافم و حالا میرسم این قسمت. میام اینجا رو میگیرم،
شل شد. به این شکل میام یه تک زنجیره میزنم، دوباره همینجا یه پایه کوتاه. میخوام برسم این قسمت 1 2 3 4. شما 5 تا 6 تا باز بستگی به اون گردی کارتون داره. برای من 4 تا خوبه. دوباره 1 2 3 4. حتی 5 تا هم میشه. بذار ببینم 5 تا چطور میشه. پنج تا در نظر میگیرم. باز اگر احساس کنم که گشاد شده میشکافم، 4 تا در نظر میگیرم. پس نگران شکافتن نباشید. 2 3 4 5. پایه کوتاه. 1 2 3 4 5. میام اینجا. پایه کوتاه. 1 2 3 4 5. میام دوباره این قسمت. یک پایه کوتاه. به همین ترتیب تا انتها میبافم. به انتهای بافت رسیدم. میام اینجا به این قسمت پایه کوتاه به این شکل میگیرم و یک بست میزنم. دوباره همینجا یه تک زنجیره میزنم. میام اینجا یه پایه کوتاه. میام حالا داخل این 5 زنجیره 1 2 3 4 و 5. 5 تا پایه کوتاه. میام اینجا یه پایه کوتاه. دوباره تو فضای 5 زنجیره 5 پایه کوتاه. 2 3 4 5. میام اینجا یه پایه کوتاه. دوباره 1 2 3 4 5 و روی پایه کوتاه یه پایه کوتاه. به این شکل دوباره 1 2 3 4 5. میام اینجا یه پایه کوتاه. دوباره 1 2 3 4 5 و به همین شکل ادامه میدم. به انتهای بافت رسیدم. ببینید تمام رو انجام دادم. میام به این قسمت پایه کوتاه یک بست میزنم، یه تک زنجیره و همینجا یک پایه بلند. روی هر پایه دیگه یه پایه میبافم. برای من این رج دیگه کافیه، ولی شما اگر دوست داشتید میتونید ادامه بدید، هر چند رجی که دوست داشتید، ولی من همین یه رج پایه کوتاه برای من کافیه. پس روی هر پایه کوتاه من یه پایه میزنم. به انتهای کار رسیدم. میام این قسمت بستم رو میزنم، یه تک زنجیره و نخم رو کات میکنم و بعد نخم رو پشت کار از اینجا پنهان میکنم.